های، امروز ولگو با عجله به باشگاه رفتن شروع میکنی. کلن یک روبه از خواب بیدار شدن. امروز میخوام یه تست شخصیت با هم بدیم. همیشه ازم میپرسن تایپ شخصیتی چیه و من هیچ وقت نمیدونم. اگه شما این تست رو دادیم واسه هم کامنت کنین تایپ شخصیتیتون رو. من کلن خیلی کاراکترم هی تغییر میکنه، الان خیلی مثلا حسابی یک سال پیشم تغییر کردم. تستی که دارم میدم فارسیه، نمیدونم حالا اصلش چجوریه. اولین سوالی که پرسیده، معرفی کردن خودت برای دیگران سخته؟ نه. اغلب در افکار خود غرق میشین و محیط اطرافتون رو فراموش میکنید؟ خیلی. اصلا من تو این دنیا نیستم. بعضی اوقات سعی میکنید در اثر وقت به ایمیل ها پاسخ بدید و صندوق ورودی شلوغ رو تحمل نمیکنید. اشتباهه کاملا. من مسیجام نزدیک 1000 تاه، بعد اصلا بعضی رو که کلا یادم میره جواب بدم. به راحتی میتونید آروم بمونید و تمرکز کنید حتی وقتی فشار زیادی روتون باشه. آره 100%، حتما من این کارو میکنم. نه اصلا معمولا مکالمات رو شما شروع نمیکنید. بستگی داره، این خیلی بستگی داره، وسط میزنم. احساس میکنید از دیگران برترید؟ هیچ وقت. بعضی اوقات آره. میخوام صادق باشم. نزد داشتن برایتون مهمتر از سازگار بودنه؟ نمیدونم. نزد من بر مهمه، سازگاریم بر مهمه. وسط معمولا بسیار با انگیزه و پر انرژی هستید؟ آره موافقم. اهمیت برنده شدن در بحث برایتون کمتر از ناراحت شدن دیگرانه؟ خیلی سوسوه. بعضی اوقات حتی پا پس میکشم با اینکه خودم ناراحت نشم بقیه ناراحت نشن، ولی بعضی اوقات هم شاید مثلا اینطوری نباشه. احساس میکنید اغلب باید افکار و رفتار خودتون رو برای دیگران توجیه کنید؟ همیشه این کارو میکنم، نمیدونم چرا این کارو میکنم. اهمیتی نمیدین که در مرکز توجه قرار داشته باشین؟ سگی داره که کجا باشم. اگه جای جذابی برام باشه خب دوست دارم مرکز توجه باشم، ولی اگه جای خیلی برام مهم نباشه اون مکانی که هستن و آدمایی که هستن اونجا، اصلا ترجیح میدم که حتی مرکز توجه نداشته باشم. واسه همین موافقم. یعنی مردم به ندرت به ندرت میتونن شما رو ناراحت کنن. اصلا مردم کلا دارن ناراحت میکنن. قلقلقوی شما ممکنه به سرعت تغییر کنه، خیلی در لحظه. همین الان که نشستم میتونم یهو عصبانی بشم یهو بخندم. مثلا از بلاگم کاملا مشخصه یا این داریم. من به ندرت از تاثیر اعمال خود بر دیگران نگران هستین. اتفاقا من همیشه یعنی اون لحظه نه، ولی بعدش خیلی نگرانه اینم که مثلا فلان کارو که کردم چه تاثیر روی فلانی داره. اغلب به دیگران حسادت میکنید؟ اصلا. یعنی اصلا که نه، بعضی اوقات چرا، مثلا چیزی که برام مهم باشه حسادت میکنم. دیدی مثلا یکی صفتش از اون یکی بیشتره، من بعضی اوقات حتی این حسو خیلی وقت مثلا خیلی وقت حتی نداشتم. ولی مثلا خب تازگی های سر چیزی که برام مهم شده داره. این که بتونید برنامه ای رو ایجاد کنید و اون رو رعایت کنید مهمترین بخش هر پروژه است. واقعا آره. یه هدفی رو که میذارم مثلا رعایتش نکنم کاملا میره رو مخم. اگر کسی سریعا به ایمیلتون پاسخ نده نگران میشم که نکنه کاری اشتباهی کرده باشید. همیشه مثلا این شکلی هم مثلا به یه نفر که مسیج میدم این شکلی نگاه میکنم تا مثلا حال واتساپ باشه، تا اون تیکا آبی نشه اصلا از اون صفحه نمیرم بیرون. همشون جوری هم که جواب بده. به عنوان والد ترجیح میدم کودکانتون رو مهربان بار بیارید تا باهوش؟ نه من ترجیح میدم که باهوش باشه، اصلا ترجیح میدم حتی مهربونم نباشه. اجازه نمیدید دیگران بر کارهایتون تاثیر بذارن؟ کاملا این شکلی هم. من اصلا حتی احساس کنم که این نفر داره رو من تاثیر میذاره که یه چیزی مو ازم بگیره یا تغییر بده، کاملا پنیک میشم از اون آدم، دوست ندارم دیگه مثلا باهاش ارتباط بگیرم. اصلا خیلی احساساتتون بیشتر شما رو کنترل میکنه تا شما اونا رو. نه این سوسوی واسم. خیلی اوقات احساساتم رو من کنترل داشته، ولی مثلا خیلی به طرز عجیبی هم من تونستم روی احساسم قشنگ غلبه کنم.
ترجیح میدین کاراتون رو فعل بداهه انجام بدین تا اینکه اینو یه بار نپرسید. فردی نسبتا کم حرف و ساکت هستین، بستگی به جاش داره. اگه با اون جای آدم ها حال نکنم حرف نمیزنم و ساکت میشم. اگه یه نفر مثلا خیلی پر حرفم تو جمع باشه، ترجیح میدم به حرفاش گوش بدم و ساکت میشم، چون که دوست ندارم اگه مکالمه رو شروع کنم اون بیشتر حرف بزنه. اگه یه جایی باشه که مطابق میلم باشه کاملا حرف میزنم. اغلب در مورد دلایل وجود انسان تعامل میکنید. خیلی این کارو میکنم 24 همش روی این فکرم که ما چه جوشه زنده ایم، ما برای چه هدفی زنده ایم. ممنونم دیگه بسه. اگر دوستتون از چیزی ناراحت شده باشه، به احتمال زیاد از وی حمایت عاطفی میکنید تا راه های مقابله با مشکل رو پیدا کنید. اگر ببینم دوستم خیلی دارم توجیه میکنم، دوستم توجیه پذیر و میتونم بهش کمک کنم، این کارو میکنم. ولی اگه فهمم که خیلی تاثیر ندارم و اون راه خودشو میره، سعی میکنم فقط اینجوریام. آره آخه الهی اینجوریام. واسه همین حمایت عاطفی میکنم اگه حس کنم که اون آدم روش تاثیر داره. به ندرت احساس ناامنی میکنید. اتفاقا من همیشه در حال احساس ناامنی کردنم، همیشه. پس از گذروندن وقت با گروهی از افراد احساس میکنید انرژی بیشتری دارید. خیر. البته اینم زیاده. همه این سالا شاخه بستگی داره. بیشتر خسته میشم. واسه همین مخالفم. اغلب چیزای خود جا میذارید. همیشه چیزای خودم. اصلا من توی همه خونه های توی بندرعباس یه چیزی دارم. بس هر کسی منو میشناسه توی خونه شون من یه چیزی گذاشتم. از نظر خودتون، از نظر عاطفی ثبات بسیار زیادی دارید. آیا خود رو رویا پرداز میندازید؟ بله، من اصلا بدون رویا نمیتونم زندگی کنم. وقتی در جلوی جمع صحبت میکنین، اغلب حفظ آرامش برایتون دشوار است. آره من خیلی استرس اینجوری میشم، اینجوری میشم خیلی. آره واقعا خیلی استرسیه. اگر اتاق پر از جمعیت باشه نزدیک به دیوار میمونید و از رفتن به وسط پرهیز میکنید؟ نمیدونم، بستگی داره. آخه این چه سوالیه؟ ولی کلا یه گوشه میمونم، حتی عادی نباشم ولی این کارو میمونم. معتقد هستید اینکه دیگران شما رو دوست بدن بهتر از اونه که قدرتمند باشین؟ من اصلا برام مهم نیست که کسی من رو دوست داشته باشه، واقعا دارم جدی میگم اینو، اصلا برام مهم نیست. شخصیتم اینه. آه معلومه. خب بذارین نتایجش رو با هم بررسی کنید، خیلی جذابه. گونه شخصیت شما INTPTه، منطقدان، یعنی اون چیزش. ذهنم 54% درونگره، 46% برونگره. کاملا اینجوری هم من، یعنی هم درونگره هم برونگره، واقعا درست بهم جواب داده. هویتم محتاطه. بچه بیل گیتس هم، کریستین استوارت، آلبرت انیشتین، آبی چی، اینا تایپ شخصیتش رو من. حالا چه فرق داره؟ جالب بود برم بقیهش رو بخونم، دیگه حوصله سربر میشه بیشتر از این. اینم از این. بای.